به پروگرام تشریحات آیات قرآن عظیم و شان در لابلای ساینس خوش آمدید. Welcome to the program of explanations of Quranic verses in the light of science. Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Fusilat, which is Surah number 41, ayah number 53, reveals this verse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Allah subhanahu wa ta'ala says in this ayah that we will show our signs to you in the universe and in your own bodies until it becomes clear to you that this Quran is the truth. خداوند در جل و علا شانه در سوره فصلت که سوره 41 است در آیه 53 می‌فرمایند که ما علائم خلقت خود را اظهار کردیم و نمایان کردیم در کائنات و در وجود خود شما تا اینکه مبین شود قرآن عظیم و شان یک حقیقت است. خداوند برای اینکه حقیقت قرآن کریم ثابت کنه علائم خلقت خود را در کائنات و در وجود خود ما نشان داده و همچنین خداوند این چنین اظهار کرده، اما در 2 آیات و 3 آیات بعدی که ما انتخاب کردیم خداوند مثال هایی داده که ثبوت کنه این بیانیه خدا. در سوره قیامت خداوند در سوره قیامت در آیه که سوره Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Qiyamah, which is Surah number 75, ayah number verses number 3 and 4, reveals these verses. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيحسب الإنسان أن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. It means that disbelievers think that we shall not assemble their bones, meaning that after the death, during resurrection, do the disbelievers think that Allah subhanahu wa ta'ala will not be able to resurrect them from their graves and put their bones together? But Allah subhanahu wa ta'ala guarantees that we will do that. And also Allah subhanahu wa ta'ala says that we are able to put together in perfect order the tips of your fingers. Allah subhanahu wa ta'ala guarantees this, that we are able to do that precise reassemble or resynthesis of you after resurrection, that even your fingertips will be exactly the same as it is in this world. خداوند چون در سوره اولی در آیه اولی که من قرائت کردم گفت که ما آیات خلقت خود را در وجود شما نشان میدیم و همچنین در کائنات نشان میدیم. و برای از او در آیه در سوره قیامت آیه نمبر 34 میگه که آیا انسان هایی که عقیده ندارند فکر میکنن که استخوان هایشان دوباره یک جایی نمیشه و در روز قیامت، روز رستاخیز، دوباره پس زنده نمیشن، بر نمیخیزن؟ بلکه خداوند در این آیه گارانتی میکنه که ما شما را دوباره به می حالتتان میریم حتی نشانه های انگشتتان همین چیزی میباشه که در دنیا هست. این نشانه های انگشت آیه از سبب است که من خواستم این آیه را انتخاب کنم و درباره‌اش یک اندازه صحبت کنم، برای اینکه نشانه انگشت یک چیزی هست که در زمانی که قرآن عظیم و شان نازل شده بود، یعنی در قرن 7 میلادی، هیچ کسی درباره نشان انگشت دقیق نمیفهمید. حتی در اون وقت مایکروسکوپ هم وجود نداشت. تنها در قرون در اون زمان و
قرنهای بعد یک نوع لنزهایی بود که به نام مگنیفایر میگن یا یک نوع لنزهایی که چیزها را یک کمی بزرگتر نشان میداد. اصلا ابتدایی ترین مایکروسکوپ هایی که ساخته شد در قرن 17 بود، تقریبا 10 قرن بعد از نزول قرآن عظیم شد. و فینگر تip یا نشان انگشتان به حیث شاهد، به حیث علائم تشخیص کننده انسان ها تا قرن 19 استفاده نمیشد. در قرن 19 مخصوصا در اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20 نشان انگشت به شکل یک ساینس در آمد که ساینس به نام درماتوگلایفیکس میگن و کسایی که در دیپارتمنت های پلیس کار میکنن و در دیپارتمنت های حکومتی برای تشخیص هویت اشخاص کورس های مشخصی را میگیرن تا این ساینس تشخیص نشان انگشت یاد میگیرن و نشان انگشت یک علم از خود مشخص شده که البته در آن زمان در زمان قرن 19 و قرن 20 این موضوع مورد استفاده در دیپارتمنت های پلیس و انسان ها در دیپارتمنت ها ازش استفاده میکردن. اما خدا وند جل علا شانه در قرن 7 این موضوع را برای انسان ها گفته بود که یعنی نشانه های انگشت یک چیزی که بسیار مغلق است، هم به این شکلی که در دنیاست، در دنیا دوباره تجدید میشه و ساخته میشه. Allah subhanahu wa ta'ala revealed this verse, and this verse was obviously revealed in the 7th century, but the simplest microscope that was built by the human beings and was used was in the 17th century, about 10 centuries later. Before that, there were some lenses, magnifying lenses that could magnify things, but there was no microscope. And basically in the 18th, 19th, and 20th century, gradually use of microscope and fingerprinting became more and more common as a means to identify human beings. There are special things about fingerprints. In the 19th century, a statistician, biometrician, did some calculation, and he found out that fingerprints are very unique to every individual, and in the possibility or false positive result that two individuals will come up with the same fingerprints is 1 in 64 billion people. Right now, the population of the world is around plus minus 7 or 7.5 billion. In every 64 billion people, the possibility exists that two people will have the same fingerprints. Right now, there are not that many people living on the face of the earth. These things became known later, and fingerprint identification became a science later on that they call it dermatoglyphics. It's a science that they train people that work at the police departments and bureaus of investigation and other government agencies identifying human beings for criminal purposes and for immigration and travel purposes and those kind of things. Some studies have shown that even identical twins that they share the same DNA from cells do not have identical fingerprints. That's very interesting, that even identical twins. بعضی از مطالعاتی که در مورد فینگرپرینت شده نشان میده که حتی دوگانگی های متحد شکل که دی ان ای حجراتشان یکسان است، نشان انگشتشان یکسان نیست. و در مطالعاتی که شده یکی از بایومتریشن‌ها در قرن 19 محاسبه کرد، دید که امکاناتی ازی که دو نشان انگشت دو شخص یک چیز باشه یکی در 64 بیلیون است اتفاق افتادنش. فعلا در
روی کره زمین در حدود 7.5 یا 8 بیلیون نفر زندگی میکنن. این چانسزی به این اندازه کم است که هیچ امکان نداره که 2 نفر عین نشان انگشت داشته باشه. پس از این به یک نتیجه میرسیم که وقتی که قرآن عظیم شان نازل شده بود، این موضوعات علمی را درباره نشان انگشت هیچ کسی نمیدونست. پس پیغمبر خدا یا یاران اصحاب کبار و دیگه مسلمان ها این موضوع را قطعا واقف نبودن. بنابراین این آیه یا این معلومات در قرآن عظیم شان چطور ذکر شده؟ این آیه واضحا هر عقل سلیم به این نتیجه میرسه که این آیه از منبع نازل شده که او منبع یک قدرت خارق العاده داشته که بالاتر از قدرت انسان ها بوده. و طوری که در آیه اولی من خدمت شما قرائت کردم از سوره فصلت، خداوند گفت که من قدرت خلاقیت خود را و خلقت خود را در وجود شما نشان میدم و در کائنات براتون نشان میدم تا که برای شما مجسم شود و بیانگری ازی باشه که قرآن عظیم شان یک حقیقت است، این دروغ نیست. From this we can conclude, any rational human being can conclude from all these this verse that in the 7th century no one knew about these scientific properties of fingerprinting. Prophet Muhammad, peace be upon him, he didn't know, his companions didn't know. So how did this information exist in Quran? From this we come to inevitable conclusion that this Quran is inspiration from a source beyond human capacity. Otherwise, nobody at that time knew these scientific facts about fingerprinting. Excuse me. And this is confirmation of the first ayah that I recited, that Allah subhanahu wa ta'ala in the first ayah from Surah Fussilat promised that I show you my signs of creation in your own bodies and in the universe until you believe, you become fully convinced that this Quran is not made up, it's not forced. From now, as I said, I will pick up another example from Quran that proves the first revelation. It's an example Allah subhanahu wa ta'ala has given in Quran, and this example is in the Surah Nahl, which is Surah number 16 and number 66. Allah subhanahu wa ta'ala throws this as an example to us to prove what he has said in Surah Fussilat, which I recited to you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن لكم في الأنعام لعبرة. And verily in the cattle there is a lesson for you. Allah subhanahu wa ta'ala has chosen to give cattle, milking cow is an example to us. تسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. We give you to drink of that which is in the inner bellies of cow from between their excretion and blood, which is what? Pure milk, palatable to those who like to drink. Allah subhanahu wa ta'ala در سوره نحل که سوره نمبر 16 است در آیه 66 گاو شیری را باعث یک مثال تعیین کرده که آنچه که در سوره فصلت من اول خدمت شما عرض کردم به خداوند گفته بود که من آثار خلقت خود را در وجود شما نشان میدم و در کائنات تا شما بفهمید که قرآن ساختگی و تصنعی نیست. گاو یا گاو شیری یک حیوان است که هر کس، هر انسان به اون بلد است. انسان ها یا شیرش می نوشن یا گوشتش استفاده میکنن یا پوستش استفاده میکنن و بعض انسان ها از هر سه ازی محصولات
گاو استفاده میکنن و اگر انسان هایی که ویژیتریان هستن اقلا از شیر و از پوستش استفاده میکنن، اگر از گوشتش استفاده نکنن و هر کسی میفهمه درباره این گاو. بنابراین خداوند چنین مثال را برداشته و به ما تدریس کرده و فهمانده که ما ببینیم که قدرت خلاقیت خداوند چقدر است و به چی اندازه است. سر از این موضوع کمک دقیق صحبت میکنیم و خداوند در این آیه قرآن کریم بسیار موضوعات درج کرده که ضرورت است که آدم سرش کمک کنیم صحبت کنه. خداوند میفرمایند که ما گاوه برای خلق کردیم و در او برای شما یک درس است. درس چی است؟ که از بین شکم گاو و یا وجود گاو شیر مبرایه از قسمت که مواد فضله، یورین یا ادرار، از ادرار و خون، از در قسمت پستانهای گاو، در شکم گاو یک مواد داخل میشه که او مواد شیر خالص است که از خون و از ادرار یا از سیرومی که در وجود گاو در حرکت است به وجود میاد و ای palatable to drinkers و ای خوشایند است برای آن کسایی که شیر میخواهند بنوشند و ازش استفاده کنند. در علم زراعت، علم حیوانی، گاو چنین تعریف میکنه که گاو در قسمت پیشروی یک دروگر است. در از قسمت عقب خود فرتلایزر، کود کیمیایی ارگانیک پاش میده و در بین دوی انتها قسمت وجود گاو یک غذایی را تولید میکنه که او غذا مکمل ترین غذایی است که در طبیعت تولید میشه که عبارت از شیر است و شیر یک ماده حیاتی است. اگر شیر و مشتقات شیر وجود نمی داشت مثل ماس و پنیر و چکه و دوغ و چنین چیزها، زندگی بر انسان ها به مراتب مشکل تر میشد در زمین. اول انسان ها تا 1 سالگی یا 2 سالگی البته از پستان مادر استفاده میکردن از شیرش برای نمو و بعدا شیر که نمی بود جسم های ضعیف، بنیه ضعیف می داشتن، پا انرژی نمی بودن، قدرت فعالیتشان کمتر می بود و مخصوصا برای انسان های کلان سن و مشخصا برای خانم ها شیر یک چیز بسیار حیاتی است در وقت بزرگسالی، برای اینکه اگر شیر استفاده نکنه کلان سن ها به مرض پوکی استخوان گرفتار میشه، استیوپروسیس که میگه. و او شیر در مقدار زیاد پتاسیم، فسفر، کلسیم داره که با کمک ویتامین دی استخوان ها را به شکل قوی و ثابت نگاه میکنه. در غیر از او بسیار انسان ها در پیری به مرض پوکی استخوان گرفتار میشن و بدون شیر زندگی در روی زمین مشکل تر میشه. بنابراین برای چون این موضوع فوق العاده واضح شده امروز و خداوند این موضوع را باعث مثال آورده و خودشان حضرت ذوالجلال و الاکرام میگه که لعبره برای شما یک درس است. یک چیز تصادفی نیست، یک درس است که شیر چقدر اهمیت حیاتی داره. مثلا تشکیل شیر بسیار زیاد نمیخوایم که برام یک درس فیزیولوژی و اناتومی میشه، چرا حجرات پستان باید بگوییم. خب به شکل خلاص میگم که یک پستان گاو تقریبا برابر به یک تربوز بزرگ است و یک پستان گاو 4 قسمت داره که هر کدومش کوارتر میگن. کوارترهای عقبیش زیادتر قدرت تولید شیر داره از کوارترهای پیشروی کرده و این شیر در حجرات در پستان گاو بیلیون حجرات وجود داره که اونا را الویولای میگن. الویولای مرکز تولید شیر است و ای که میلیون الویولای یک جای میشه گلابیولز میسازد و گلوبس میسازد. این گلوبس ها از تعداد زیادی الویولای ساخته میشه. شیر از الویولای داخل گلوبس میشه، از گلوبس داخل دک میشه. یک دک سیستمی داره که شیر از اونا پایینتر میه به دکای بزرگتر و دکای بزرگتر
مثل یک سیستم آبیاری ورز که از کانالهای چهارمی به سیومی، سیومی به دومی و کانالهای از کانالهای فرعی و کانال عظیم میایه و از کانال عظیم از رای پستان از وجود کو خارج میشه. به این شکل یک سیستم است که بسیار مغلق است و اونجا هورمون ها وجود داره که هورمون ها بسیار حساس هستند. وقتی که گاو برای دوشیدن آماده میشه به در اثر حرارت، در اثر تچ کردن یا تماس کردن در پستان گاو، هورمون ها تحریک میشن و شیر رها میکنن که شیر با پایین بیاید. That I'm not going into the detail of the physiology and anatomy of udder, but udder is basically a big organ about the size of a big watermelon, and it's made up of 4 quarters. The hind quarters produce more milk than the forward quarters, and there is a very complex mechanism in production of milk. That milk is produced inside specialized cells that are alveoli, and there are billions of alveoli in the udder of the milk of the cow. And milk is produced from alveoli. They are secreted, and a bunch of alveoli, about 100 of them, make a lobe. In these, there are a number of lobes, and these, when milk is produced in the alveoli, they are released in the lumen, and from the lumen they come to the duct network. In duct network, they get bigger and bigger, and from tertiary to secondary to the primary ducts, and from primary ducts it comes down to teeth, and then it's excreted down. Let me give you another example. For 1 kilogram of milk to be produced, 400 to 500 kilograms of serum in milk needs to pass through the udder. And that means, if I did the math, the weight of a Corolla, Toyota Corolla, is about 1,200 kilograms. And on the average, the Holstein breed of cows in the United States, they produce about 6 gallons of milk in 24 hours. If I multiply 6 by 450 and then divide it by the weight of a Corolla Toyota, about 8 times the weight of a Toyota Corolla passes through the other system in 24 hours to produce 6 gallons of milk. That is an enormous amount of fluid in the terms of blood and serum passes through the udder of a milking cow in order to produce 6 gallons of milk from Holstein breed of cow in the United States. That is an enormous figure when we think. Therefore, it is a surprise, and it is at that point one thinks that that the power of creation of Allah subhanahu wa ta'ala, that is created something that is so vital for us, is very important. Because in the animal science courses, they define cow is a harvester from the front, is a fertilizer spreader in the back, and in between it produces the most perfect, nearly perfect food in the world in its natural form. Because milk can sustain life for years and years. No other food can make somebody survive for many, many years without developing some problems. Milk is nearly that perfect food. All these other infant formula, Similac, and other things that we see in the stores, they are actually manufactured imitating the composition of natural milk. Milk is the most nearly perfect food that is produced naturally on the face of the earth. And Allah subhanahu wa ta'ala, it's not a coincidence that Allah subhanahu wa ta'ala has chosen cow as a sign for its one of the creations of Allah subhanahu wa ta'ala. خداوند طوری که فرمودن از یک در امریکا از گاوهای شیعی که از
برید یا از نوع هولستین هستن در حدود 6 گیلن شیر در 24 ساعت تولید میکنن. برای از اینکه 6 گیلن شیر تولید شود، هر گیلن شیر 9.2 پوند وزن داره، یعنی در حدود 22 کیلوگرم شیر در 24 ساعت یک گاو هولستین در امریکا به طور اوسط تولید میکنه. برای اینکه 22 کیلوگرم شیر تولید شود، برای تولید کردن 1 کیلوگرم شیر از عدر یا از پستان گاو در حدود 400 تا 500 کیلوگرم مواد مایعات که به شکل سیروم و به شکل خون باید جریان کنه در پستان تا 1 کیلوگرم شیر تولید کنه. بنابراین برای تولید 6 گیلن شیر در حدود وزن 8 موتور تویوتای کرولا مواد مایعات که اکثرا به شکل پلازما و یا به شکل خون از پستان گاو عبور میکنه تا 6 گیلن شیر تولید کنه و این واقعا یک عدد سرسام آوری است. چون موضوعات زیادتر است، ما کوشش میکنم که این موضوع رو دمیجه ختم کنم. منظور از این آیه قرآن عظیم شانه که انتخاب کردم که خدمت شما ارائه کنم است که این هر دو آیه که یکی درباره گاو شیری بود و یکی درباره نشانه انگشت، این از علائم است که خداوند در وجود ما یا در وجود گاو خلق کرده که بیانگر آن سوره اول است که سوره فصلت است که این قرآن عظیم شان یک حقیقت است. این ساخته و بافته بشر نیست. وقتی که قرآن عظیم شان نازل شد، علمای ساینس این موضوعات هیچ نمیدانستند. من اینجا میرسم به پایان این برنامه. تا اون برنامه آینده از حضور محترم شما خداحافظی میکنم. Until the next session I say goodbye. فی امان الله.